به هفت سال از هفت دیار گذشتم، مردمان را دیدم که به پسدانشی در اندوهند. مهربانی به دشخویی انجام ده، دوستی به دشمنی. مزارع حاصل خیز سوخته، برکه های پر آب به خشکی نشسته و مردمان را نفرین بر لبان نشسته. تفکر در زندان خفته، دست های آلوده قنچه های بهاری را شکستند. به هفت سال تخم دشخویی در تنه زمین نشسته. هفت سال از هفت دیار گذشتم تا پیامی را به اهل دلی برسانم و او را نیافتم. هفت سال، هفت سال گرانبار. به هفت سالی باران نباریده، مزارع سرسبز سوخته، دیوان زشت خوی دروازه های امید را بر مردمان بسته و آنان را به مسلخ ها دادند. پدر را بر پسر و پسر را بر پدر شورانده و پرنده سپید آزادی را در بند کردند. هفت سال، هفت سال گرانبار. پیر می آید، پیر می آید، پیر آمده، پیر آمده. هفت خان را پیموده، نهالی خورد بوده، اکنون درختی برومند چونان سروهای پارس سر به آسمان کشیده. پیریست پدر، چشمیست پر از دانش و نوریست تابناک. پیامهای اهورایی بر لبانش چونان شهدیست جاودانه. قدومش در این محرابه جاودانه تابان باد. دوستان با درود، امروز ما نیم نگاهی به اسطوره آفرینش از دید ایرانیان باستان می‌اندازیم. هر ملیتی ذهنیات و جهانشناسی خود را در اساطیر خیش زنده نگه می‌دارد. اقوام ایرانی هم از دیرباز به ساختار و سازماندهی اساطیر خیش پرداختند. مهمترین مرحله اساطیر همون مرحله آغازین است که انسان در آن به تجسم و توجیه آفرینش و موجودیت خود می پردازد.
پندار نیک، گفتار نیک، کردار نیک راه ماست. پندار نیک، گفتار نیک، کردار نیک یار ماست. پندار نیک، گفتار نیک، کردار نیک کار ماست. در ابتدا زمان بود و زمان ضربان بود و ضربان زمان بود. ضربان به خواستاری پسری برومند هزار سالی قربانی کرد، اما او را پسری در بن به وجود نیامد. پس آنگاه ضربان در برآورده شدن آرزوی خیش شک کرد. در لحظه تردید نطفه جفتی توامان در او بسته شد. یکی از این جفت هرمز بود، تجسم آرزوی نیک زوران، و دیگر جفت زائیده شک زوران. اهریمن بدکنش. زوران با خود پیمان بست که به اولین پسر که از درونش بیرون آید فرمان روایی جهان بخشد. هرمز همه آگاه به نیت پدر پی برد و اهریمن را آگاه ساخت. به ناگاه اهریمن بدکنش درون پدر بدرید. بیرون آمده پدر را گفت: نک منم هرمز پسر تو. زوران نهیب زد که پسر من روشن و خوشبوست، اما تو تیره و بدبویی. دروغ، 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 به بهتان مرا اهریمن می نامند. من همانا هرمزدم، به بالا پوش من بنگرید، جز نور و پاکی نیست. همانا آمدم روزی روزانه شما را افسون کنم، دشت ها را پر گیاه و سبز، چشمه ها را پر انگبین، شهر هاتان را بیکران و گورستان هاتان را کرانمند کنم. بیایید و بر دستان مهربان من بوسه زنید و با من پیمان دوستی ببندید. دروغ، دروغ، نابکارانه دروغ میگوید. بتارانید دروغ را. بدا به حال اهریمن، بدا به حال اهریمنان. چون هرمز بیرون آمد، با دیدن او زوران شادمان شد. اما تا به پیمان خیش استوار باشد، جهان مادی را از آن اهریمن کرد و فرمان روایی جهان مینوی را به تمامی از آن هرمز. در ابتدا روشنایی بود و تاریکی بود، و روشنایی هرمزد نیک پی بود و تاریکی اهریمن بدسرشت. هرمزد فراز پایه آگاه و به زمان بیکران در روشنا بود. آن روشنا گاه و جای هرمزد است. آن همه آگاهی و بهی را زمان بیکرانه است. اهریمن در تیرگی به پس دانشی و ویرانگری ژرف پایه بود. بدین سان او را ویرانی در سرشت و جایگاهش در سیاهی بیکرانه است. میان ایشان تهیگاهی است که جایگاه ایزد باد است. هرمزد آگاه دانست
که اهریمن برتازد و گیتی را به بدی فرا گیرد. پس او آفریدگان نیکو را در برابر بدی فرا آفرید. اهریمن به سبب پسدانشی از هستی هرمزد آگاه نبود. پس آنگاه از ژرف پایه برخاست و به دیدار مرز روشنا آمد. چنان روشنا و هرمزد را دید، به بدنهادی برای میراندن تاخت آورد. و چون هرمزد را در چیرگی و پیروزی فراتر از نیروی خیش دید، به بدکنشی بس دیوان آفرید. و آن آفریدگان مرگ آور را به جهت نبرد با هرمزد نیکو سرشت روان کرد. بدا به حال اهریمن، بدا به حال اهریمنان. هرمزد چون آفریدگان اهریمن را دید، آن آفریدگان بد آفریده دشخو به پسندش نیامد و ایشان را بزرگ نداشت. پس آنگاه اهریمن آفریدگان هرمز را دید، آن آفریدگان همه آگاه نیک را نپسندید. هرمزد همه آگاه گفت: ای اهریمن، آفریدگان مرا ستایش نما و بر آنان یاری بر، تا به پاداش آن بی مرگ، بی پیری، نافرسودنی و ناپوسیدنی شوی. اهریمن گفت که: چنین کنم اگر آنان به نادوستی تو و دوستی من شیفته تاریکی گردند. ورنه بتازم و با تاریکی تو را بمیرانم و آفرینگانت را از مهرت تهی سازم. هرمزد گفت که: ای اهریمن، چنان کاری از تو بر نیاید. تو مرا نتوانی میراندن و آفریدگان مرا نیز نتوانی چنان کرد که مهر مرا از سینه بیرون کنند. پس آنگاه هرمزد خود را با زره نور و آب و باد و نسیم پوشاند و آتش را چنان تیغه‌ای گرفته به نبرد اهریمن شتافت. دریغا اهریمن به جادوی دروغ و تیرگی بر هرمزد چیره شد و بدین سان هرمزد در ژرفای تاریکی مدهوش فرو غلطید. بدانگاه که هرمزد به هوش آمد، از زروان یاری خواست. زروان مهر را بیافرید از تخت سنگی بر قله دماوند کوه و مهر بلند پایه را با نیروی راستی بیاراست و او را به یاری هرمزد فرستاد. می ستاییم مهر یاری دهنده جان و جهان را، که راست گفتار و پرآواز است، بسیار شنوا و بسیار بینا، خوش پیکر است و بلند بالا، دور نگر و نیرومند و همیشه بیدار. می ستاییم مهر پیرامون کشور، می ستاییم مهر درون کشور، و مهر هستی بخش بلند پایه جاویدان، مردان و زنانی را که در برابر آیین شایسته به راستی و پاکی رفتار می کنند می شناسد. درود بر این زنان و مردان باد، درود و ستایش به نیرومندی و زورآفرینی مهر، پیوندگار جان و جهان، شنوای نامور، پرورنده تن و رامش بخش روان.
درود. بشود که مهر برای یاری ما آید، بشود که مهر برای بهکامی ما آید، بشود که مهر برای شادمانی ما آید، بشود که مهر برای آسودگی ما آید، بشود که مهر برای پاکی ما آید، بشود که مهر برای تندرستی ما آید، بشود که مهر برای نیرومندی ما آید. مبادا کس که راز و رمز این محرابه را به غیر نماید. چنین باد، چنین باد. اینک تو برادر می شوی به سروری سروران را، و مهر دانا سینه‌ات را چون آتشکده‌ای گرم روشن می کند. چون این روزی بر تو خجسته باد. چون این روزی بر همگان خجسته باد. اکنون چنان زاغی رها به پرواز در می آیی و پیام‌های اهورایی را دریافته برای خاکیان برمغان خواهی برد. کار تو فرخنده باد. ای پوشیده مهر، اینک تو به خلوت مهر راه می‌یابی. ای نور تازه، ای پیوند پیمان ناگسستنی، مهر بلند پایه سینت را چون آتشکده‌ای گرم روشن و پایدار می‌کند. چون این روزی بر تو فرخنده باد. چون این روزی بر همگان خجسته باد. این پیوند و پیمان دوستی بر همه خجسته باد. تنها مهر تاج سر من است، مهر بالا دارنده مراتب بی پایان و نگاه دارنده پیمان. سپاس، سپاس بر این بخت به. اینک تو به خلوت مهر راه می‌یابی. ای دلیر برومند، ای بهی گزیده، ای سپاهی بیدار اهورا، چون این روزی بر تو فرخنده باد. چون این روزی بر همگان فرخنده باد. ای دلیر سترگ، ای بازوی مهر، روزانت خجسته باد. این روزان بر همگان خجسته باد. از خان سوم بر شده به خان چهارم بلند شده ای. با مهر پدید آورنده آذرخش و باران آمیخته ای. با دلیری به نیروی راستی بر دروغ و تاریکی تاخته ای. نک به شیر مردی میرسی و چنان شیران یله آماج مهر را پاسدار میشوی. چون این روزی بر تو فرخنده باد. چون این روزی بر همگان خجسته باد. فروغ مهر بر همه تابنده باد. ای پارسی والا منش، به خان پنجم گام نهادی. اکنون به نگاهبانی و سرپرستی روان مردم برگزیده می شوی. تو را کار سخت است. اهریمن را به مردمان می نمایی و آنان را سوی روشنایی راه بر می شوی. چون این روزی بر تو شکوه مند باد. چون این روزی بر همگان شکوه مند باد. فروغ مهر بر همه تابنده باد. ای مهر پویا، ای والا مرد، به خانه ششم گام نهاده ای. اکنون تو هم نشین مهر فروزنده ای. بدان
هر کس پاکی تباه می کند که روشنا را نبیند. هر کس که اهریمن را بر مردمان چیره سازد، به دروغ کاران ارمغان می دهد و به درست کاران آزار می رساند. پس با پیام مهر و پیمان دوستی او را بتاران. برخیز و پیام مهربانی و پیروز بختی را میان مردمان بپراکن. نک ای یاور مهر، روزت فرخنده باد. چون این روزی بر همگان فرخنده باد، فروغ مهر بر همه تابنده باد. گفته اید شما را اندوهیست بس گران، دریغا دریغا خود خواسته اید این اندوه را، ورنه در شب با امید نقبی میزدید تا تن خیش را در نور مهر بشویید. میدانم میگویید اندوه ما گران سنگ است، من میگویم شما گران سنگید. در آستانه هزاره سوم دروغ و تاریکی بر سرزمینتان چیره شده، چرا که خود تاریکی را برگزیده اید. برخیزید و با شعله های شادمانی اهریمن بدسگال اندوه را از خیشتن خیش برانید. بدرود. پیر کجاست؟ دوستان، پیر را در آسمان نجویید، در خیشتن بجویید. در خیشتن چو جویید، در خیشتن میابید. با سپاس و امید که از این روایت توشه‌ای برداشته اید. بدرود، بدرود، بدرود. بیا تا گل برافشانیم، بیا تا گل برافشانیم و می در ساغر اندازیم. ملک را سقف بشکافیم و ترهیم و در اندازیم. بیا تا گل برافشانیم و می در ساغر اندازیم.